در قرقیزستان موضوع اخلاق اینترنتی دوباره پربحث شد. این بار هم در پارلمان این کشور. چندی از وکیلان طرح پورره بستن سامانه‌های پورنوگرافی را در قرقیزستان پیشنهاد کردند. مؤلفان طرح میگویند دسترسی آزاد به مواد فحش به ارزش‌های اخلاقی جامعه، مخصوصاً جوانان، ضربه می‌زند و جنایتکاری را زیاد می‌کند. به باور آنها قبول قانون می‌تواند به حفظ سلامتی و روان ساکنان مساعدت کند. ما برای پیشگیری از کارهای بداخلاقانه که به ارزش‌های ملی مطابق نیست و می‌تواند به نسل آینده ضرر رساند امکانات فراهم می‌آوریم. من می‌فهمم که ما نمی‌توانیم همه چنین سامانه‌ها را در یک روز ببندیم، ولی این قدم اول است. بر پایه این طرح یک رویخط سیاه چنین سامانه‌ها تهیه شده مواد پورنوگرافی در سطح شرکت‌های اینترنتی محدود کرده می‌شوند. در صورت رعایت نکردن جریمه و بیکار شدن پروانه پیش بینی شده است. با این وجود مؤلفان اعتراف میکنند که در عصر VPN و قلف شکنها به آسانی میتوان محدودیت را دور زد. چطور میتوانیم سامانه‌های چون OnlyFans یا پورنهاب را بندیم؟ شرکت‌های مخابراتی امکان فنی پوره بستن سامانه‌ها را دارند. VPN هست؟ بله VPN هست. شرکت‌ها توانی شکستن VPN را ندارند. پس بستن سامانه‌ها چی معنی دارد؟ مؤلفان نتوانستند این را شرح دهند، ولی باز هم دلیل‌ها برای ضرورت بستن چنین سامانه‌ها را نام برمی‌کردند. پیشتر وقت پورنوگرافیا نبود گذشتگان ما صاحب 10-15 فرزند می‌شدند. بنابراین این باید منع شود. همچنین با طلبات اسلام موافق نیست. اگر زیاد چنین نوارها را تماشا کنی آدم زود پیر و فراموش خاطر می‌شود. به نظرم وقت آدمان آن را تماشا میکنند برعکس تولد بیشتر می شود. در قرقیزستان سالهای اخیر اهالی بیشتر می شود. این خوب است و بگذار باشد، ولی این لایحه را من جانبداری می کنم. باید محدود شود. به فکرم نه وزارت فرهنگ بلکه وزارت معارف باید مسئول باشد. ما باید اول والدان را تربیت کنیم، سپس آنها فرزندان خود را. جانبداران بستن سامانه‌های پورنوگرافی پافشاری دارند که چنین مواد می‌تواند کس را بر رفتارهای غیر اخلاقی از جمله جنایت‌های شهوانی اطلاع دهد. مخالفان برعکس بر اینند که بستن سامانه‌های پورنوگرافی دوستداران چنین نوارها را خشن می‌کند. شاید در هر صورت برای کلانسالان به واسطه رمز اجازه داده شود. اگر خواهد بگذار بیند. در ژاپن تماشا می‌کنند کسی دیوانه نشده است. رشد می‌کنند. بگذار در خانه نشسته خود را تسکین بدهند. شما می‌بندید و در جستجوی آن به کوچه می‌براید. آموزگاران و روانشناسان باور دارند که منع کردن این راه حل نیست. به تاکید آنها تربیت جنسی، آگاهی طبی و صحبت آشکارا با کودکان ضرور است. وقتی نمیفهمانند و میگویند ممکن نیست نکن، طبیعت آدم چنین است که همیشه به چیزی ممنوع میل دارد. نباید بدون فهماندن چیزی را منع کرد. باید آموزان تربیت کرد، ولی اگر توجه به چنین مواد نهایت زیاد باشد پس بله این به ناتوانی و کم شدن خواهش شهوانی میرساند. با گفته کارشناسان در بعضی کشورها چنین منع‌کنی‌ها 10 ساله هاست عمل می‌کند، ولی هنوز نتیجه دلخواه به دست نآمده است.